برای الگوی پایه آستین 2 تا خط عمود بر هم می‌کشیم. یک دوم دور بازو به علاوه 2 سانت آزادی رو علامت میزنیم. از این نقطه 15 سانتی متر میایم پایین. یک سانتی متر به سمت چپ میایم و حالا این 2 نقطه رو به هم وصل میکنیم. خط کشیده شده رو اندازه میگیریم و تقسیم بر 4 میکنیم. از نقطه اول 1 سانتی متر میریم بالا، با نقطه وسط کاری نداریم. نقطه آخر هم 2 سانتی متر میایم پایین و حلقه آستین رو رسم میکنیم. قد آستین رو علامت میزنیم. روی قد آستینمون به اندازه 1 دوم دور مچ به علاوه 2 سانت آزادی رو مشخص میکنیم. دو نقطه به دست اومده رو به هم وصل میکنیم. الگوی آستین ما آماده است. برای مدل سازی آستینمون الگومون رو کامل میکنیم. این الگوی به دست اومده نصف آستینه، پس میذاریم روی کاغذ، کپیش میکنیم و الگو رو به صورت کامل میذاریم روی پارچمون و برش میزنیم. پایین آستین رو 1 سانتی متر به سمت داخل میبریم و میدوزیم. از لبه آستین 10 سانتی متر به سمت بالا میایم، یک خط صاف میکشیم. به همین روش که میبینید آستین رو به سمت روتا میکنیم و اتو میکنیم. حالا دقیقاً نقطه وسط آستینمون رو علامت میزنیم. از اون نقطه 6 تا 7 سانتی متر به سمت بالا میریم، یک خط صاف میکشیم. از هر طرف خط کشیده شده بین 1.5 تا 2 سانتی متر رو علامت میزنیم، به مرکز خط وصل میکنیم. حالا میبریم زیر چرخ و میدوزیم.
بعد از دوختمون همون قسمت رو خالی میکنیم و آستین رو برمیگردونیم. برای دوختن درز زیر آستین به همین روش که میبینید آستین رو تا میکنیم، 2 تا لبه‌ای که به سمت داخل برگردونده بودیم و روی همدیگه میذاریم و درز پایین آستین رو میدوزیم.